پیروزی جنجالی رئال مادرید، لیورپول احیا شد، توقف چلسی، ششگانه تاریخی پاریس سن ژرمن. ابتدا در لالیگا، رئال مادرید سویا. دقیقه 38 رئالیه با سانتر رودریگو و ضربه سر بیلینگهام به گل اول میرسن. دقیقه 55 کورتا یه سیو عالی میکنه. 2 دقیقه بعد امباپه توپ رو به تیر میزنه. دقیقه 67 سویا 10 نفره میشه. در دقیقه 77 رودریگو یه شوت خوشگل میزنه اما دروازه‌بان سویا تسلیم نمیشه. در دقیقه 83 پنالتی برای رئال مادرید گرفته میشه و امباپه گلش میکنه و تعداد گل‌های خودش رو در سال 2025 با پیراهن رئال مادرید به 59 گل میرسونه. حالا با رکورد رونالدو در سال 2013 برابری میکنه. امباپه با خوشحالی معروف رونالدو بهش ادای احترام کرد. بعد بازی امباپه گفت امروز رکوردم رو با الگوی خودم رونالدو، بزرگترین بازیکن تاریخ، برابر کردم. جشن من بهش تقدیم شد و اون دوست و قهرمان منه. رونالدو هم برای پستی که امباپه تو صفحه شخصیش منتشر کرد کامنت گذاشت. بارسلونا ویارئال. بارسلونا با گل‌های رافینیا و یامال موفق میشه ویارئال رو شکست بده و فاصله 4 امتیازی با مادرید رو حفظ کنه. کریستنسن دچار پارگی رباط صلیبی شده و چندین ماه از میادین دور خواهد بود. اتلتیکو مادرید خیرونا. اتلتیکو مادرید با گل‌های کوکه، گلگر و گریزمان 3-0 خیرونا رو شکست داد. در پرمیر لیگ، لیورپول تاتنهام بازی رو طوفانی شروع کرد اما دقیقه 30 ژائو سیمونز با یه خطای بیمورد کارت قرمز دریافت میکنه و تاتنهام 10 نفره میشه. دقیقه 55 آیزاک روی پاس هاورز گل میزنه اما با تکلی که روش میزنن مصدوم میشه، اونم نه مصدومیت معمولی. آیزاک به کمک 2 نفر از زمین بازی خارج میشه. دقیقه 63 کولوموانی توپ رو به تیر میزنه. در دقیقه 65 اکتیکه بازی رو 2-0 میکنه. ریشالیسون یکی از گل‌ها رو جبران کرد. در دقیقه 90 رومرو روی یه حرکت بچگونه اخراج میشه و تمام. پیروزی 2-1 اسلوت در زمین حریف. بررسی‌ها نشون داد که پای آیزاک شکسته و فصل برای اون تموم شده. یه آمار عجیبی که از وقتی صلاح نیمکت نشین شده لیورپول تو هیچ بازی شکست نخورده. منچستر یونایتد استون ویلا. دقیقه 44 راجرز یه گل خوشگل میزنه. در وقتای اضافه نیمه اول روی اشتباه متیکش کنیا گلزنی میکنه و بازی رو به تساوی میکشونه. در دقیقه 56 باز هم راجرز گلزنی میکنه و اونا 2-1 پیروز میشن. فرم فوق‌العاده استون ویلا همچنان ادامه داره. برونو فرناندز هم تو این بازی مصدوم شد و 1 ماه غایب خواهد بود. چلسی نیوکاسل. ابتدا نیوکاسل با دبل ولتماده پیش افتاد اما در نیمه دوم ریس جیمز و ژائو پدرو 2 گل زدن و بازی در نهایت 2-2 مساوی شد. آرسنال با پنالتی یوکرش اورتون رو شکست داد. منچستر سیتی با دبل هالند و تک گل رندرز وست هم رو از پیش رو برداشت. ارلینگ هالند حالا با 103 گل به تعداد گل‌های رونالدو در پرمیر لیگ رسید. در بوندسلیگا بایر مونیخ با 4 گل هایدهایم رو در هم کوبید و با اختلاف 9 امتیازی با دورتموند صدرنشین هستش. دورتموند با 2 گل موشنگلادباخ رو شکست داد. در سوپرکاپ ایتالیا ناپولی با 2 گل میلان رو شکست داد و فینال رفت. اینتر بولونیا 1-1 مساوی شدن و بولونیا در ضربات پنالتی اینتر رو حذف کرد. در فینال سوپرکاپ هم ناپولی با دبل نرس قهرمان میشه و این شد دومین جام کنته با ناپولی. در سری آ ایتالیا روم یوونتوس. پیروزی اسپالتی مقابل گاسپرینی با گل‌های اوپندا و کنسیساو. جدول سری آ هم به این صورت در اومد. البته اینتر، میلان و ناپولی یه بازی کمتر دارن. پاریس سن ژرمن با پیروزی مقابل فلامینگو در ضربات پنالتی قهرمان جام بین قاره‌ای شد و رویای ششگانه اونها به واقعیت تبدیل شد. نکته عجیب این بازی مصاحبه انریکه بود که گفت دست سافانوف در جریان 4 پنالتی که مقابل فلامینگو گرفته
شکسته بود. او با دست شکسته پنالتی ها رو سیو کرد. 2 خبر نقل و انتقالاتی. اندریک انتقال قرضیش به لیون نهایی شده و سمنیو به منچستر سیتی خیلی نزدیکه. عکس 40 سالگی رونالدو رو ببینیم در کنار 32 سالگیش که فرمش واقعا شگفت انگیزه. تا 50 سالگی راه داره فوتبال بازی کنه. برای خبر آخرم بریم سراغ لیونل مسی. باشگاه اینتر میامی چمنهای ورزشگاه خودشون رو که مسی روش راه رفته جمع کردن و باش اکسسوری ساختن و گذاشتن داخل باکس مخصوص و برای فروش گذاشتن. حالا قیمتش چنده؟ از $200 تا $750.